بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. این دنباله همون حدیث حمران ابن اعین است. واعلم انه لا ورع انفع من تجنب محارم الله. ورع به معنای پرهیز است، اجتناب کردن، پرهیز کردن از هر چیزی، این رو میگویند ورع. فرض کنید که کسی از لذات دنیوی پرهیز میکنه، لذات مباح، لذات حلال، از غذای خوب، از لباس خوب، از منظره خوب پرهیز میکنه، این ورع است. یا فرض بفرمایید که از اموال مشتبه پرهیز میکنه، این ورع است. همه اینا هم خوبه، یعنی پرهیز در حد اعتدال از همین ظواهر و لذات و تمتعات دنیوی فی نفسه چیز بسیار خوبی است اگر به حد افراط نرسد. لکن یک ورع هست که از همه اینها بالاتر است و اون ورع از محارم الله، ورع از گناه. بعضی هستن که مستحبات رو به جا میارن، واجبات رو به جا نمیارن. از بعضی از مکروهات صرف نظر میکنن اما از برخی از محرمات اجتناب نمیکنن. این چه فایده ای داره؟ پس از همه ورعها بالاتر، از همه اجتنابهایی که انسان میتوانه بکنه و فضیلت هم داره، بسیاری از این اجتنابها دارای فضیلت، برگزیدگان و اولیاء و اصفیاء از این اجتنابها میکنن. لکن اونچه که از همه اینها بالاتر است و مقدم بر همه اینهاست و اساس کار اون هست اجتناب از گناه صریح، یه چیزی که صریحاً حرام شرعی است، از این انسان اجتناب بکنه. واعلم انه لا ورع انفع من تجنب محارم الله. این ورع از همه نافعتر است. ما گفتیم افضل، اما این تعبیر روایت انفع است، یعنی این بیشتر به دردت میخوره. والله اگر چنانچه ورعهای دیگر را انجام دادی اما از محارم الله تورع نکردی، اونا به دردت نمیخوره، نافع نیست برات، یا بسیار کم نفع است، کم فایده است. پس ورعی نافعتر نیست از تجنب محارم الله و الکف عن اذی المؤمنین. اینم یکی دیگر. حالا این شاید یا ذکر خاص بعد از عام است به خاطر بیان اهمیت این امر، یا مراد از محارم الله همین گناهان متعارف و معمول رایج بین مردم است و این رو بالخصوص در کنار او ذکر میکنه. به هر حال کف از بازداشتن خیش از آزار مؤمنان و اغتیابهم، باز آزار مؤمنان رو که به طور عام بود یک خاصی به دنبالش میاره و اون اغتیاب است، غیبت کردن، که انه از انواع مختلف آزار مؤمنین غیبت کردن از اینها بالاتر است.